Star families, we honor your sacrifice and your children. ما قربانی های خانواده هایی که فرزندانشان از دست دادن در چارچوب نیروهای ایالات متحده افتخار می‌کنیم. You presented to the Biden administration and to the president basically three options. شما در واقع سه گزینه را برای رئیس جمهور بایدن to tear it up, and three, to enforce its conditions against the از Taliban. توافقنامه دوحه صرف نظر بکنند. دوم ای که توافقنامه دوحه را در واقع دور بیاندازند و سوم ای که تطبیقش کنند. و شما میگین که The president ignored your advice or رئیس جمهور بایدن مشوره های شما را نادیده گرفت و تصمیم گرفت که شرط هایی که در توافقنامه دوحه آمده بود را نادیده بگیره. فکر میکنم که در آنجا فرصت برای ما وجود داشت که رئیس جمهور را در مورد توافقنامه دوحه معلومات براش بدم. The final withdrawal happens after there is an agreement. و انتظار می رفت که خروج نهایی پس از یک توافق میان دولت افغانستان و طالبان به دست بیاید و این نظریه به صورت گسترده حمایت شده بود. اما پس از گفتگو با دوستان و هم پیمانان دیدیم که همگی از خروج پس از توافق حمایت میکردند، اما این موضوع بخش از توافق دوحه نبود و میتونست که سبب یک تعویق دوامدار یا طولانی مدت خروج ایالات متحده از افغانستان شود. اما اگر در آنجا ریسک یا تهدید ادامه جنگ وجود می داشت، recommendation to the president was to enforce Doha's conditions, correct? That was part of the agreement, yes, and we stated that this was a condition-based agreement. It was a package deal. There were linkages. What we did depended on the Taliban delivering on their commitments. Right, and the president disagreed with you and chose not to enforce the conditions. و رئیس جمهور بایدن با شما مخالفت کرد و تصمیم گرفت که شرایط توافقنامه دوحه را تطبیق نکند. من وضعیت را خدمت شما تشریح کردم و نتیجه ای شد که امروز طالبان بر افغانستان حاکم هستند. بله، واضح است که امروز طالبان افغانستان را کنترل میکنند، اما مسئولیت آنچه که اتفاق افتاد را به گونه گسترده به شانه دولت افغانستان و رهبری آنها برای اصلاح نشدن برای ارزش‌هایشان و حکومتشان میگذارم. با شما موافق هستم. عملکرد اشرف غنی بزدلانه بود و فرار از او یک عمل بزدلانه بود، فرارش از افغانستان. You said that the Taliban offered to give the United States control of Kabul for the purposes of evacuation, but that offer شما گفته بودین در یک ملاقات میان جنرال مکنزی ملا برادر و شما طالبا پیشنهاد کرده بودند که کنترل شهر کابل را تا زمان خروج کامل نیروها و امریکایی‌ها از افغانستان به افغانستان بدن. شما با این توافق دارین؟ موافق هستین؟ ما یک توافق با طالبان داشتیم که طالبان وارد کابل نشوند تا زمانی که یک تیم از کابل به دوحه بیاید. البته اشرف غنی توافق کرده بود که حکومت را با طالبان شریک بسازه
که قرار بود از اول سپتامبر این حکومت توافقی و شریکی به کار آغاز کنند. for evacuation. His orders are to evacuate by July 4th, and he didn't have the troops. اما مکنزی می گفت که وظیفه از او خروج بود، زمین سازی برای خروج نیروها بود. To your knowledge, ever reported to the White House? آیا این ملاقات به قصر سفید گزارش داده شده بود؟ بله، این ملاقات به تمام حکومت گزارش شده بود. His mission to secure Kabul, and the initial goal was for Taliban not to be in Kabul. In fact, that presented هدف اولی ای بود که طالبان وارد کابل نشوند و باید در حدود 20 تا 25 کیلومتر مایل بیرونتر از شهر کابل باید طالبان توقف میکردند. اما خروج رئیس جمهور غنی و نگرانی های رو به افزایش در مورد حاکمیت قانون پس از میان رفتن نیروهای امنیتی در شهر، طالبا پیشنهاد کردند که ما مسئولیت به دوش میگیریم و جنرال مکنزی که من هم در اون ملاقات بودم، این بخش از وظیفه از او نبود، اما در اینجا گفتگوها مسیر خود را تغییر داد، چون جنرال مکنزی میدانست که رئیس جمهور قبول نمیکرد که ما مسئولیت تامین امنیت کابل بگیریم. خب من نمیتونم در این مورد چیزی بگویم. اگر این اتفاق میافتاد فکر نمیکنید که وضعیت متفاوت میشد؟ طالبا توافق میکردند که حدود 20 مایل بیرون از کابل می آمدن، به میدان هوایی کابل وارد نمی شدن و ما شاهد اتفاقات و بحران بعدی و همچنان حمله انتحاری که سبب کشته شدن شهروندان افغانستان و نیروهای آمریکایی شد نمیشد. این گزارش به قصر سفید رفت اما هیچ تصمیمی گرفته نشد. گزارش شما درست است، اما ما نمیدونیم دیگه چیزی ممکن بود اتفاق بیفته اگر این تصمیم گرفته میشد. ما حالا در مورد احتمالات صحبت میکنیم. خب ما میدونم که نمیتونیم طالبان را بالاشان اعتماد کنیم. خب من نمیخوایم در مورد احتمالات صحبت بکنم. آنچه را که شما گفتین به او میپردازم و به چون هدف این تحقیق است که ما بدانیم که چی میتونیم یاد بگیریم از آنچه گذشت. نخست میخوام به خانواده های سربازان کشته شده در ایالات در افغانستان میخوام بگم که ما به شما افتخار میکنیم و قربانی شما را از قربانی شما قدردانی میکنیم. آنها قهرمانان ما هستند، هرچند ما موفق نشدیم اونا را به خانه برگردانیم. ما چی دموکرات ها و چی جمهوری خواهان، همه ما به سربازان جان باخته به عنوان قهرمان نگاه میکنیم. تشکر که امروز اینجا هستیم. جناب سفیر، شما در سالهای گذشته به گونه نفسگیر در زمینه گفتگو با طالبان و در دوحه کار کردید. وزیر خارجه پامپیو خودش به دوحه رفت تا در اونجا توافق نامه را امضا بکنه و یک عکس با طالبان بگیرن، مخصوصا با ملا برادر. با وجود انتقادهایی که وجود داره میتونیم بگیم که امضای توافقنامه دوحه یک حادثه مهمه بود. آیا این درست است؟ بله، امضای توافقنامه دوحه یک حادثه بزرگ بود. Correct. And the United States committed in the Doha deal to quote
ایالات متحده تعهد کرد که از افغانستان خارج شود، تمام نیروهای نظامی خود و مؤتلفین خود را به شمول تمام افراد غیر دیپلمات ملکی، مشاورین، ترینرها و همه را از افغانستان بیرون کنند. آیا این درست نیست؟ درست است. بنابراین در جنوری 2021 این توافقنامه در حال اجرا بود. بر اساس گفته های سفیر اسمیت، ما 2500 نفر در افغانستان داشتیم. حالا به نظر شما طالبان اگر رئیس جمهور بایدن چی واکنش نشان میدادند اگر رئیس جمهور بایدن توافقنامه دوحه را کاملا دور میانداخت؟ خب اگر ما توافقنامه دوحه را دور میانداختیم یا نادیده میگرفتیم، به باور من ما برمیگشتیم به مرحله جنگ با طالبان. ما به مرحله پیش از توافقنامه برمیگشتیم. درست. شما امروز گفتین که تطبیق شرایط بیشتر بالای طالبان سبب برگشت ما به جنگ میشد و شما به این باور امروز هم هستید. بله. اگر رئیس جمهور بایدن تلاش میکرد که توافقنامه را تغییر بدهد برای حفظ شمار اندکی از نیروها در افغانستان، آیا طالبان بالای نیروهای ما حمله میکردن؟ بله، من فکر میکنم چنین میشد. و شما میگین که وظیفه رئیس جمهور ایالات متحده است که از جان نیروهای آمریکایی دفاع بکنه، درست؟ حفاظت بکنه. Of course, this gets into a complicated discussion. We do put lives at risk in defense of our interests and این بحث مشکل و جنجال برانگیز است. ما جانهای فراوانی را در افغانستان در سالهای متوالی در خطر قرار دادیم. با باور شما تکمیل خروج از جانب رئیس جمهور بایدن برای حفظ جان، حفاظت از جان امریکایی ها لازم و ضروری بود؟ بله، در مورد نیروهای امریکایی میتونم بگم که بله. Thank you, Mr. Chairman, and Ambassador, thank you for your service, and it's just so inspiring to be آقای with you. سفیر، We're تشکر grateful for what you've done for our country. از خدمتتان به ایالات متحده. To appreciate the success of the American military for 20 years. They stopped terrorist attacks in our country, and so as people look back, we should appreciate the success of the American military. Very personal to me, my former National Guard unit, the 218th Mechanized Infantry of the South Carolina Army National Guard, led by General Bob Livingston, served for a year across Afghanistan, and they developed a great affection. ما باید با آنچه که نیروهای ما در 20 سال گذشته در افغانستان کردن و دستاوردهایی که داشتن باید مفتخر باشیم. من از پسر کوچکم سپاسگزار هستم که به عنوان یک مهندس در افغانستان خدمت کرده. برخورد شرم‌آور بایدن و خروج نیروها از افغانستان
سبب کشته شدن بیش از کشته شدن 13 تن از نیروهای امریکایی در میدان هوایی کابل شد. Indeed, hundreds of poor Afghan citizens who were murdered. در حالی که امکان ازی وجود داشت که از کشته شدن 13 نفر جوان امریکایی و همچنین صدها نفر شهروندان افغانستان جلوگیری شود، اما عملکرد بایدن سبب شد که اونها جانهای خود را از دست بدن. On February 24th, 2022, when war criminal Putin invaded Ukraine. We saw it October 7 when Hamas, the puppets of Iran, شاهد حمله افراد مسلح به دموکراسی ها زمانی که پوتین به اوکراین حمله کرد بودیم و همچنان شاهد این حادثه زمانی بودیم که حماس به اسرائیل حمله کرد. In terms of national defense, security, and foreign policy. And there's no excuse, however they rewrite history, God bless their hearts. But then, additionally, we should always remember that America was in Afghanistan and liberated Afghanistan from Taliban terrorists because باید به خاطر داشته باشیم که امریکا پس از اینکه تروریست ها بالای امریکا در 11 سپتامبر حمله کردند رفت و افغانستان را آزاد ساخت و نظامی های ما کامیاب شدند که در 20 سال امریکا را از امریکا حفاظت بکنند و حال می‌بینیم که FBI میگوید که ما با یک خطر جدی حمله از جانب تروریستانی که در افغانستان هستند بالای ایالات متحده روبرو هستیم. سوالی که من دارم زمانی که در آگوست 2021 در 26 آگوست 2021 گفت که به مشاورین خود میگفت که شما ترک کنین و بیرون شوین همین حالا. او گفته بود که نامه های از مشوره به او فرستاده شده، اما ما ازش پرسیدم که این نامه ها را با ما شریک بسازد، اما تا کنون این نامه ها با ما در میان گذاشته نشده، چون من میدانم که چنین نامه وجود ندارد. من باور هستم که نیروهای ما زیر رهبری رئیس جمهور آنها کار فوق‌العاده در یک شرایط بسیار دشوار انجام دادند و توانستند 125,000 نفر را از افغانستان بیرون بکنند و در تشویقی که شما و ستایشی که شما از ارتش کردین ما با شما شریک هستم. و در مورد نامه و مشوره باید بگویم که ما در این مورد معلومات مستقیمی ندارم، اما مشوره این بود که هر چقدر تعداد افرادی که ممکن باشه باید بیرون ساخته شوند، آنهایی که با نهادهای ما کار کردند و با نهادهای ما همکاری کردند و یک شماره بسیار قابل توجهی بیرون شدند. Throughout the relevant period, we had two choices. ما دو گزینه در اختیار داشتیم، یا نیروها را در آنجا حفظ کنیم و آماده پذیرش تلفات ناچیز باشیم، اما متخصصین سیاست خارجی میگفتند که باید باشیم، اما سیاستمداران میگفتند که باید بیرون شویم. We were defeated militarily in achieving our full goals in Afghanistan.
not by the Taliban. ما But by the به phrase شکل نظامی "forever war." از سوی طالبان Once that شکست phrase was نیافتیم، coined, شکست نخوردیم، The بلکه American people demanded we withdraw. این جمله که Now, I know جنگ there's بی pressure on the پایان، chairman جمله to جنگ criticize بی his پایان committee and سبب achieve the شکست political ما شد. objectives of his party. But this hearing is going to give politicalization of a bad name because it is the worst issue for the Republicans to bring up. این یک موضوع خیلی بده برای جمهوری خواهان است که در این رابطه صحبت بکنند، چون من به باور هستم که توافقنامه دوحه بدترین توافقنامه است که میتوانیم تصور کنیم. By the end of 2018 it was well known that President Trump's decision was to bring all American forces home from Afghanistan. شما گفتین که در 2018 این واضح بود که ترامپ میخواست که تمام نیروهای ایالات متحده از افغانستان خارج شوند. پیش از انتخابات 2021 گفته بود که تمام نیروهای باقی مانده امریکا در افغانستان در کریسمس 2021 به خانه برخواهند گشت. و گفته بود که تمامشان در کریسمس به خانه برمیگردند. این بار دیگر این بدترین توافقنامه است که یک نفر میتواند تصور بکنه. آیا در این توافقنامه چیزی در مورد از این وجود دارد که طالبان دختران 13 ساله را اجازه بدن به مکتب بروند؟ این موضوع باید در میان خود مردم افغانستان توافق میشد. اما زمانی که ما این توافقنامه را امضا کردیم، چرا در مورد از اینکه طالبان نیمی از جامعه افغانستان زنان را مانند برده های جنسی امرشان برخورد بکنند و کسانی که با گرایش‌های متفاوت جنسی هستند را بکشند، به قتل برسانند؟ آیا چیز در رابطه وجود دارد؟ آنها می‌خواهند که کسان با گرایش‌های متفاوت جنسی و همچنان کسان را که آنها مرتد می‌دانند را به قتل برسانند. این توافقنامه به حد بد است که حتی رئیس این کمیته هم رئیس جمهور بایدن را ملامت میکنه که چرا این توافقنامه را تطبیق کرده، در حالی که این توافقنامه از سوی حزب جمهوری خواه امضا شده. چیزی به نام خروج آسان وجود نداره. اما رقمی که رئیس کمیته گفت، بریتانیا و روسیه هم خروج بسیار دشوار از افغانستان داشتند. یک پرسش دیگر هم دارم. جمهوری خواهان میگن که ما به یک شکل باید به تمام افغانستان برویم و اسلحه‌ای که به ارزش 85 میلیارد دلار در آنجا مانده را برمیگردانیم. آیا امکان از این وجود داشت که اسلحه را بدون پرداخت تلفات به امریکا برمیگشتاندیم؟ باید بگیم که اسلحه‌ای که باقی مانده اسلحه‌ای است که ما فکر می‌کردیم که در مسئولیت خواهد بود، چون در دست حکومت افغانستان بود. حتی در صورتی که می‌دانستیم که حکومت لیاقت کار را نداشت. خب حالا ما وارد یک مرحله از احتمالات میشیم. Yields. Chair recognizes Mr. Perry. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Ambassador, I'm over here. In September of 2020, در سپتامبر 2020 شما در اینجا آمدین و گفتین
که خروج نیروهای ایالات متحده بر اساس شرایط روی زمین و عملکرد طالبان به تعهداتشان خواهد بود. آیا شما و وزیر خارجه بلینکن آنچه را که اتفاق افتاد پیش بینی کرده بودین؟ زمانی که ما تصمیمی بود که ما در پایان آگوست خارج شویم. Well, that was your quote, condition. So I think Americans have in mind that it would be a condition-based withdrawal, which makes sense. You provide some. من فکر میکنم امریکایی ها میخواستند که یک خروج مشروط انجام شود. Compliance with the agreement that we can see, and then we'll give you a little. But that's not what occurred. I'm just wondering if you can name a single concession made by the Taliban during the time. فقط میخوایم بدانم که از اپریل 14 اپریل 2000 زمانی که از 14 اپریل زمانی که رئیس جمهور بایدن گفت که خارج میشه از افغانستان خارج میشه، آیا طالبان هیچ انعطاف نشان دادن؟ خب یک انعطافی که نشان دادن این بود که طالبان پذیرفتند که خروج ایالات متحده 4 ماه دیگه هم به تعویق بیفته یا به درازا بکشه و اونها توافق کردند که وارد کابل نشوند. زمانی که ما تقاضا کردیم آنها توافق کردند که با دولت آن زمان افغانستان حکومت مشترک را بسازند. اما میدونید که این توافقات و انعطافی که شما میگین مانند باد هوا بود، چون آنها گام به گام ولایت ها را اشغال میکردند. بنان آنها با ما دروغ گفتند. On the ground, and I'm wondering, did you convey these concerns to President Biden during the continuing negotiations about the blatant violations? و میخوام بدانم که but the whole world saw them as they were occurring. ما زمانی که شرایط تغییر کرده بود ما تعجب میکنم که آیا این شرایط را به رئیس جمهور بایدن گفتین یا خیر؟ insisting on additional conditions. We're not asking for additional conditions, just the conditions that they agreed to. Trying to determine knowing that. ما شرایط بیشتر وضع نمی کردیم. ما فقط می گفتیم که شرایطی که در توافقنامه بود باید انجام می شد. من تصور می کنم که شاید شما و وزیر خارجه به بایدن مشوره دادین، چون رئیس جمهور به این باور بود که اگر باقی میماندیم باید به جنگ ادامه دادیم. بنابراین رئیس جمهور تصمیم گرفت که باید خروج تکمیل شود. فقط میخوایم بدانم که کی 20 سالگی حملات 11 سپتامبر با عنوان روز خروج انتخاب کرد؟ من در این رابطه چیز نمیدانم. آخر آگوست به عنوان روز خروج انتخاب شد، اما 11 سپتامبر بود. شما میدانید کی این تصمیم گرفت؟ خب واضح است که رئیس جمهور این تصمیم را گرفت، ولی من نمیدانم که کی به او مشوره داد. خب رئیس جمهور سرقمندان اعلی است. reminded us because it was to protect American lives and to lessen the loss of American lives. But you would also concede that the time coming into that,
during the previous administration, there had been no loss of American lives. شما میتونستین ببینین که در جریان حکومت پیشین یعنی حکومت ترامپ هیچ امریکایی کشته نشد. اما زمانی که پلان شما تطبیق شد ما شاهد تلفات هولناک نیروهای امریکایی بودیم. Previous administration's plan coming into it, during that period of time, a long period of time, there were no loss of American service members' lives. پیش از این ما شاهد تلفات نیروهای امریکایی نبود. این به خاطر توافقنامه بود؟ نه خیر. این به خاطر توافقنامه نبود، به خاطر ازی بود که رئیس جمهور به طالبان فهمانده بود، رئیس جمهور ترامپ به طالبان فهمانده بود که اگر نیروهای امریکایی کشته شوند اونها با چی شرایطی روبرو خواهند شد. من خودم از یک خانواده قربانی هستم و یک از اعضای خانواده‌ام در افغانستان کشته شد. و میخواهم به خانواده های سربازان قربانی شده در جنگ بگویم که ما از شما سپاسگزار هستیم. حال که به افغانستان بعد از 20 سال جنگ میگردیم نگاه میکنیم به این فکر هستیم که چطور چی چیزی میتونیم از این جنگ طولانی بیاموزیم تا خانواده های بیشتر و امریکاییان بیشتر را بتانیم ازشان حفاظت بکنیم. نمیتونم در اینجا بشینم و در مورد حفاظت از جان امریکایی‌ها صحبت بکنم در حالی که چیز دیگری که در حال وقوع است در این خانه آن را نادیده بگیریم و آن جنگ است که روسیه در برابر اوکراین براه انداخته. تقابل در برابر روسیه و تقابل در برابر تهدیدات چین در برابر تایوان. اگر اوکراین شکست بخوره پوتین واضح ساخته که به کشورهای بالتیک حوزه بالتیک خواهد رفت که آنها اعضای ناتو هستند. Now, when it comes to Ukraine, Mr. Ambassador, I didn't get to choose who's here. I didn't get to choose the title that says the Biden administration failed. Again, I prefer to look at this over 20 years, plus years. خب عنوان این مجلس است که حکومت بایدن، اداره بایدن چگونه در تطبیق توافقنامه دوحه شکست خورده، اما من میخواهم که بیشتر 20 سال گذشته را مورد مطالعه قرار بدیم. سیاست های ما نه تنهایی که همدیگر را حمایت نکردند بلکه در تناقض با همدیگر وجود قرار داشتند. Armed service and government, something that you alluded to, Mr. Ambassador, that the lack of confidence that spelled itself out with the Afghan government and their military. I guess I'll just leave with this and hope that we can undertake as a committee really our emphasis on what went wrong, what we can learn. در اینجا میخوایم به حرفایم پایان بدهم و بگویم که به عنوان یک کمیته ما باید توجه بیشتر روی این بکنیم که چی چیز اشتباه شده بود و چی درس میتونیم بیاموزیم به جای اینکه بگوییم که اداره بایدن اشتباه کرد. آقای ترامپ گفته بود که من این
پروسه را آغاز کردم و تمام نیروهای امریکایی را به خانه برگشتاندم. آنها نمی توانستند این پروسه را آغاز کنند. بیایید در مورد این فکر کنیم که از این موضوع چی میتونیم بیاموزیم تا از جانهای بیشتر حفاظت کنیم. سربازان ما شجاعت این را داشتند که در زمانی که نیاز بود به آنجا بروند. And I asked him what he thought about the war, and he said, well, sir, my job is to serve. That question is yours to answer, respectfully. That's why we're here. That's why we're trying to learn. That's why we're trying to save more American lives in the future. And I yield back. Thank you. Gentleman yields. Chair recognizes Ms. Wagner. I thank the chairman. I thank the ambassador for being here and for his service. Today, more than 2 years after the Biden administration's shameful, امروز tragic, and utterly پس از بیشتر از 2 سال از خروج شرم‌آور اداره بایدن از افغانستان اینجا هستیم. رئیس جمهور تصمیم گرفت که این عمل را با هر قیمت و به هر بهای انجام دهد. Again and again, the administration proved that it was willing to simply cede Afghanistan to the Taliban, irrespective of اداره the بایدن Taliban's نشان clear داد که intent to ignore آماده بود all افغانستان را در اختیار طالبان قرار بده. responsibility for the absolute debacle in Afghanistan rests on this administration's shoulders. مسئولیت بحران و فاجعه افغانستان فقط و تنها بر دوش این اداره بایدن است. آقای خلیلزاد، آیا کشورهای ناتو در برابر خروج کامل از افغانستان آیا سخن گفتند؟ بله. How did Russia and China respond to the Taliban takeover? روسیه و چین چگونه واکنشان دادند به برگشت طالبان به قدرت؟ نمیدانم، اما به نظر می رسد که آنها ترجیح می دادند که یک توافق سیاسی را بیشتر ترجیح می دادند. من همیشه در مورد انگیزه های آنها شک داشتم. آنها از یک توافق سیاسی صحبت می‌کردند، اما می‌دانستند که یک راه حل ساده و آسان وجود نداشت و آنها می‌خواستند که ما در افغانستان بمانیم تا بخش از کار آنها که تروریسمی که علیه از اونا فعالیت می‌کرد از بین ببریم و در این حال بدون از اینکه برنده بشویم در آنجا باقی مانیم. میتونستم اگر در جای دیگر می بودم بیشتر در مورد پالیسی و سیاست آنها صحبت کنم، اما این برای من مهمتر است که کشورهای ناتو مخالف خروج کامل بودند. افغانستان حالا زنها در افغانستان بدترین کشور در میان 177 کشور جهان به اساس یک گزارش یک سازمان در اسلو هستند. من به آنها اعتماد نداشتم، اما آنها گفته بودند، حتی ثبت شده، با ویدیو هم ثبت شده، که گفته بودند که زنان را حتی تا حد PhD هم اجازه میتن که درس بخوانند، اما به این تعهد عمل نکردند. این تصمیم رئیس جمهور بود
این تصمیم رئیس جمهور بایدن بود که تنها برای 4 ماه فرصت بخواهد. طالبان گفته بودند که اگر پس از آگوست 2021 نیروها بانن بالاشون حمله خواهند کرد. خب ما با تمدید بیشتر زمان تقاضا نکردیم، اما اگر چنین تقاضای صورت می‌گرفت ممکن بود که سبب برگشت به جنگ شود. اما آنها نیروهای ما را تهدید کردند و گفتند که اگر حتی یک روز بیشتر از آگوست 31 آگوست نیروهای آمریکایی بانند جنگ آغاز خواهد شد. قضاوت شخصی من این بود که باید طالبان را برای اینکه طالبان را وادار بسازیم به تعهداتشان عمل بکنند، ما باید به تعهدات خود ما باید انجام بدیم. و فکر می‌کردم تا زمانی که آنها به تعهدات خود عمل نکردن، ما نباید به تعهدات ما عمل نکنیم. Thank you, Chairman. Thank you, Ambassador, for your testimony today. In your prepared testimony, you said, quote, by the end of 2018, as is well known, the President's decision was to bring home American forces from Afghanistan. شما گفته بودین که رئیس جمهور تصمیم گرفته بود که نیروهای آمریکایی را به آمریکا برگرداند. The withdrawal of all U.S. troops from Afghanistan began in February 2020 as part of the agreement you negotiated between the United States and Taliban. خروج کامل در اپریل 2020 آغاز شد. Trump's decision to withdraw all U.S. troops was apparent and, quote, well known beginning in 2018. میشه بگین که چطور در سال 2018 خروج نیروها برای شما واضح و روشن بود؟ خب رئیس جمهور چندین بار در این باره توییت کرده بود و ما بارها در کتاب وزیر خارجه پامپیو اشاره کردم که او از تصمیم قاطع رئیس جمهور برای خروج سخن گفتم. خب میشه بگیم که خروج نیروها نتیجه توافقنامه دوحه است. by the Taliban when you were negotiating with them, and what informs this belief? Well, the public statements sometimes اعلامیه‌های عمومی طالبان say that I was not following in my negotiations the letter of or the spirit of what was being said publicly by saying we would only withdraw if certain conditions are met. Why sometimes statements would be made that created the impression as if we would withdraw regardless. در حالی که من پافشاری میکردم که ما خروج ما مشروط خواهد بود، اما گاهی استیتمنت ها و اعلامیه های نشر میشد که نشان میداد که ما به هر ترتیبی از افغانستان خارج خواهد شد. خب این وظیفه شما را زیر سوال میبرد. That there would be a total withdrawal. How did that affect your ability to negotiate the Doha deal with them? باور طالبان به اینکه ایالات متحده خروج کامل و غیر مشروط خواهد داشت، وظیفه و توانایی شما را برای گفتگو با طالبان چطور متاثر می‌ساخت؟ خب این تاثیر داشت، اما می‌خواستم اونا را به اونها درس را بدم که یا اونها با آنها بفهمانم که اعلامیه های عمومی که نشر میشن نباید با اون اعلامیه ها زیاد دل ببندن، چون ممکن است شرایط تغییر بکنه و بدون یک توافق ممکن است یک اعلامیه را بشنوند که خیلی متفاوت باشه.
And you negotiated this deal. Was there ever any doubt that شما what این it توافقنامه را committed the United States to do was to draw down its military fully from the country, basically to go to zero? آیا صفر ساختن نیروها بخش از این توافقنامه بود؟ بله، این واضح در توافقنامه ذکر شده بود، اما این نظریه که بخش از نیروها را در افغانستان باقی بگذاریم به شکل در توافقنامه ذکر شده بود. I have to be careful how to articulate this, that if there is an agreement between the government of Afghanistan and the Taliban, and there is a new unity government, و گفته بودیم که اگر یک توافق مابین طالبان و دولت افغانستان باشه و یک حکومت جدید توافقی باشه، Let me ask you, so in light of these facts to which you've بگذارن testified, شما would it be بپرسم که reasonable to say that the withdrawal began in 2020? right, And that it wasn't, میتونیم that بگیم it که wasn't the sole decision خروج of در one US 2020 president in آغاز شد. 2021. agreed. The Trump administration initiated the U.S. withdrawal from Afghanistan اداره by ترامپ negotiating and ultimately concluding the خروج Doha deal نیروهای in February 2020 آمریکایی از with an افغانستان را explicit aim to با withdraw آغاز all و American امضای troops in the country in 14 گفتگوهای months. دوحه و The توافقنامه Trump دوحه administration's implementation of آغاز this کرد deal set in motion the formal U.S. withdrawal from Afghanistan. و Agreed. تصمیم اداره If we could think about ترامپ سبب شد withdrawal که and then خروج the way نیروها the آغاز final شود به phase صورت of رسمی. withdrawal happened. That's I think a distinction that we should keep in mind. Thank you. I yield back. Gentleman's time has expired. Chair recognizes Mr. Mast. Thank you, Chairman. I'd start by touching on the last statement that you just said. There's the withdraw, and then there's essentially the way that it is conducted. میخوام با این بخش از سخنان شما آغاز کنم که شما گفتین یکی خروج است و یکی اینکه خروج چگونه کامل شد یا تکمیل شد. And that's what ultimately counts, is what do you do when you get onto the ground, as they say, where the metal meets the meat. So I want to ask a few questions. میخوایم چند سوال بپرسم در این I want to رابطه. ask a few questions about the conditions. در مورد شرایطی که Did the Biden administration اداره بایدن داشت، آیا execute or اداره operate بایدن on a plan that there are به اساس no یک conditions? برنامه There's no line, no threshold, no red line, anything that was که going to در او prevent them from شرایط getting out of نباشه، Afghanistan هیچ in شرایطی وجود 2021. نداشته باشه و هیچ خط سرخ وجود نداشته باشه، Let آیا me در این رابطه understand what you're asking. پلان داشت؟ Certainly, the desire بدون شک آرزوی ما complete the این withdrawal بود by the end of August. که خروج در پایان آگوست باید نهایی شود و می‌دانستیم که ادامه حضور پس از آن تاریخ سبب برگشت به جنگ میشد. Was there anything that was going to stop them from leaving on the day that they wanted to? آیا چیزی وجود داشت که سبب خروج آنها پس از پایان آگوست میشد؟ خب این بحث احتمالات است، اما پایان آگوست یک فاکتور بسیار مهم در این تصمیم بود. As you have spoken about, as you have been questioned about, and as you offered up in interviews previously, you made your recommendations to the administration. And you said چون شما گفتین شما پیشنهاداتتان را به اداره گفتین. of expecting full adherence with the provisions, the conditions of the Doha agreement. That's a recommendation, and I believe that was your recommendation. شما پیشنهاد کرده بودین که Uphold to those provisions. توافقنامه به صورت کامل باید تطبیق شود، طالبان باید به تعهداتشان عمل کنند. و پیشنهاد دیگری بود که توافقنامه دوحه را کاملا دور افکنده شود و شرایط جدیدی برای توافق با طالبان به وجود بیاید. And one way or another, you're leaving when you want to leave. و پیشنهاد دیگه بود که شما هر زمانی که میخواین ترک بکنین با فراموش کردن توافقنامه دوحه. و من فکر میکنم آقای بایدن همین گزینه را انتخاب کرد که
هر زمانی که خودش میخواست افغانستان رو ترک بکنه. بله، تنها فاکتوری که تغییر کرد و زمانبندی رو تغییر داد افزایش 4 ماه بود. I'm just going to ask one more question. Do you know who pays the price ultimately for bad foreign policy? میدانین که بهای یک فارن پالیسی یا سیاست خارجی بعد را کی میپردازه؟ همه ما، بخصوص نیروهای مسلح. How many people paid the price for his bad foreign policy? چه تعداد از افراد بهای سیاست خارجی بد او را پرداختند؟ بدون شک اگر داعش حمله کند ما از طالبان خواستیم که جلوی حملات داعش را بگیرند و این حمله داعش بود که سبب کشته شدن 13 نیروی آمریکایی شد و تلاش طالبان برای جلوگیری از آن حمله نتیجه نداد، بی نتیجه ماند. در 26 جون 2021 I started the process. All the troops are coming back home. They couldn't stop the process. 21 years is enough. ترامپ گفت که من این پروسه را آغاز کردم و من تمام نیروها را به خانه برمیگردانم. و خب این رئیس جمهور ترامپ این حرفا را گفت. آیا به این معنی است که او آقای ترامپ این پروسه را تایید میکند؟ باور من این است که رئیس جمهور ترامپ میتوانست این پروسه را متوقف سازد اگر میخواست. بگذارید در مورد آموزش زنان و دختران از شما پرسم. اگر ما خارج نمی شدیم wouldn't that have had consequences that were not what were desirable? Hadn't they already stopped attacking U.S. troops before this? And if we had left troops there, or we had not met our obligation, who knows what they would have done? اگر به تعهدات عمل نمی کردیم آیا بالای نیروهای ما حمله می کردن؟ بله، شما درست میگوین. همون رقمی که رئیس کمیته گفت ما نمیتوانیم به طالبان اعتماد کنیم و شما هم گفتین که شما نمیتوانین به طالبان اعتماد کنیم. پس چرا ما وارد یک توافق با طالبان شدیم در حالی که به آنها اعتماد کردن نمیتونیم؟ خب ما وارد این توافق ها زمانی میشیم که با کسانی که بالاشان اعتماد نداریم. به یاد دارین که رئیس جمهور رونالد ریگان گفته بود که اعتماد کنین و در این حال امتحان کنین. Did you have any way to monitor what they were doing? Absolutely, we had. آیا راهی برای نظارت بالای طالبان داشتین؟ بله، ما راه بسیار عالی اما راههایی برای نظارت داشتیم که مثلا دفتر من با وزارت دفاع به صورت مشترک کار میکردند. مثلا ما عملکرد آنها در رابطه با تروریسم را بررسی و نظارت میکردیم. خب بگذارید از شما پرسم، اونا با ما توافق کردن که افغانستان بیشتر از این مرکز تروریسم نخواهند بود، اما آیا ندیدیم که ایمان الظواهری رهبر القاعده در
کابل بود. بله، این زیر پا گذاشتن تعهدات بود و ما در برابرش اقدام کردیم. خب اگر شما نظارت میکردین، شما چطور نتونستین ببینین که القاعده، رهبر القاعده در کابل است؟ خب این پس از دوره کاری من اتفاق افتاد، اما وقتی که اتفاق افتاد ما اقدام لازم را انجام دادیم و نشان دادیم که رئیس جمهور کار کرد که سبب حفاظت نیروهای ما شد. ما عملکرد آنها برای تطبیق به تعهدات ضد تروریسمشان را نظارت میکنیم. ما فعلا در حکومت نیستم، اما شما حتما گزارش ها را میبینید. اما این دیدگاه ما از بیرون است که به نظر میرسه که من از بیرون میبینم، به نظر میرسه که آنها به تعهدات خود عمل میکنند. خب در مورد آموزش زنان نه. اگر یک تعداد از نیروها را در اونجا حفظ میکردیم، فکر نمیکنین که این سبب تغییر در دیدگاه های اونا در سیاست هایشان میشد و در عمل کردشان؟ خب قضاوت که در اون زمان شد ای بود که اگر ما نیروها را حفظ میکردیم ما به مرحله جنگ برمیگشتیم. ممکن بود که ما به مرحله جنگ برمیگشتیم و رئیس جمهور بایدن تصمیم گرفت که تمام نیروها را بیرون کنه. خودت با او موافق بودی نه؟ خب من از نظریه که نباید به جنگ برگردیم حمایت کردم. Chair now recognizes Mr. Davidson. Thank you, Mr. Ambassador. I appreciate you being here today. Thank you for your service to our country, and I appreciate your testimony today. Hopefully it helps us. تشکر از خدماتتان به کشور ما و تشکر از گفته‌هایتان. Not just to provide accountability and truth for the record, but for action in the future. I spent my life from 18 to 30 in the army. من از 18 سالگی تا 20 سالگی در ارتش بودم. One of the core missions that we trained on was non-combatant evacuation operations. یکی از عملیاتی که ما در زمینه ترین شده بودیم، آموزش دیده بودیم، تخلیه افراد غیر نظامی بود که در افغانستان did we have a plan to ever take the military out first and then hope در that هیچ somehow the civilians would get out. دوره آموزشی و ترینینگ ما به یاد ندارم که اول تصمیم گرفته شد نیروها خارج شوند و بعد افراد غیر نظامی و ملکی. آیا شما چنین مثال را در دنیا دیدین؟ من از چیزایی که شما گفتین، آنچه که شما گفتیم سپاسگزار هستم. مشکل به نظر من این بود که ما برای یک سناریویی که حکومت و نیروهایش باقی خواهند ماند و حتی پس از خروج ما هم حکومت به پای خود باقی خواهد ماند. و شما فکر میکنین که وزارت خارجه جان شهروندان امریکایی را بالای طالبان اعتماد کرد؟ آیا برنامه‌ای بود که ما خود ما بیرون میشیم و نیروها را هم بیرون میکنیم و بالای طالبان اعتماد میکنیم؟ خب این مسئولیت نیروهای دولت افغانستان بود که ما تجهیز کرده بودیم، آموزش داده بودیم
برنامه این بود که بعد از اینکه خروج کامل میشه یک شمار از نیروها در فرودگاه کابل باقی بمانند تا فرودگاه و سفارت امنیتشان تامین شود. اما درسی را که ما گرفتم است که ما باید برای چندین سناریو و چندین گزینه پلان می ساختیم و برنامه ریزی میکردیم. And now with the benefit of hindsight, I think everyone can agree that it was in fact a bad plan. حالا با توجه به نتایجی که روبرو شدیم این یک پلان بسیار بدی بود، یک برنامه بسیار I بود. understand. And but in 2004 you wrote an op-ed in the Washington Post titled در 2004 شما در واشنگتن پست یک گزارش نوشتین که در مورد قانون اساسی جدید افغانستان در آن سال بود. شما گفته بودین که افغانستان این پیام را به تمام جهان فرستاد که با سرمایه گذاری روی آینده این کشور و تصمیم رئیس جمهور بوش برای سرمایه گذاری بیشتر در افغانستان و تسریع بازسازی و سیستم صحی، مکتب ها و ارتش و گفته بودیم که کار در افغانستان هنوز پایان نیافته و سالهای بیشتر را در بر خواهد گرفت تا زمانی که این کشور بتوان روی پاهای خودش بایسته و ما باید تا زمانی که نیاز باشه باید در کنار این کشور بایستیم. What can we learn about nation building? It seems آیا ما موفق شدیم؟ Well, I have to say I supported President Bush's خب من دیدگاه رئیس جمهور بوش برای تغییر نه تنها افغانستان بلکه شرق میانه بزرگتر موافق بودم، از آن حمایت میکردم. خب اهداف همیشه جالب هستند اما بستگی به داره که چگونه تطبیق میشوند. Yields back. Ms. Wild is recognized. Thank you, Mr. Chairman. And Ambassador, thank you so much for your testimony here today. تشکر جناب سفیر از سخنانتان در اینجا و شهادتتان در اینجا. The 13 U.S. service members who lost their lives on August 26th of 2021 while conducting the evacuation. I know that every member of this committee joins me in paying tribute to their families, as well as to the families of all service members. بگذارید با یادآوری 13 سرباز امریکایی که در فرودگاه کابل جان خود از دادن سخنان خود را آغاز کنم و ما همیشه آنها را به یاد خواهیم داشت. در آن روز ما بیشتر وقت خود را در تلفن گذراندم که یکی از رای دهندگان ما پسر خود را به افغانستان فرستانده بود و در آن روز پسر آن خانم در فرودگاه کابل بود و نمیتونست در آن روز با پسر خود که در کابل سرباز بود صحبت بکنه، نمیتونست با تلفن از دسترسی پیدا بکنه. Continually ensure that they have the support that they need and that the mission they're being asked to conduct is in our national interest and is achievable. And that their partners on the ground are willing to make the same kind of sacrifices that our troops are making every day. So my question, I think, is سوال من فکر میکنم ساده است اما شاید جواب پیچیده داشته باشد، چون با این چرا در جریان 20 سال اداره های هر دو حزب نتانست
میزان تعهد نیروهای دولت افغانستان و رهبری آن را بسنجد. بدون شکی سوال عالی است و درس‌هایی است که باید بیاموزیم. ما منابع فراوان و تلاش‌های فراوان در افغانستان به خرج دادیم. نیروها توانایی‌های متفاوت داشتند، قربانی فراوان دادن و بیش از 60 تا 70 هزار نیروهای افغانستان جان خود را در این مسیر دادند. اما سوال ما است که ما چرا 20 سال نتوانستیم این واقعیت را درک بکنیم؟ گزارش‌های فراوان از CIA و وزارت دفاع پنتاگون در رابطه وجود داشت. نمیخواهم شما مسائل مخفی را افشا کنید، اما میشه بگین که چرا این اشتباه اتفاق افتاد. Many people would argue that the Afghans teaching them how to fight shouldn't been a difficult task. The way we organize them perhaps to fight, their recruitment, sustainment, organization, maybe were not appropriate for the circumstances. شاید روش‌هایی که ما با آنها آموزش دادیم در مورد سربازگیری، در مورد اداره و تنظیم نیروها، شاید روش‌های درست نبودند و همچنان سیاست در داخل کشور نیروها را متاثر می‌ساخت. من بسیار نگران بودم زمان فراوان را در سال 2020 در داخل افغانستان گذراندم. دو نامزد ریاست جمهوری خود را همزمان به عنوان رئیس جمهور اعلان کردند که ممکن بود بخش از نیروها با یکی از این نامزدان برود و بخش دیگر از نیروها با نامزد دیگر و نیروهایی که ما خیلی رویشان سرمایه‌گذاری کردیم و ما ممکن بود به یک وضعیت روبرو شویم که در کنار جنگ در برابر طالبان یک جنگ داخلی مابین این نیروها داشته باشیم. من عمیقا نگران هستم از ویتنام تا عراق و افغانستان. ما شاهد سیاسی سازی استخبارات هستیم و اداره ها معلومات استخباراتی را، اطلاعات استخباراتی را به شکل گزینشی مورد استفاده قرار میدن. میخوام جناب سفیر از شما سپاسگزار باشم و از این کام بدین به کمیته ما. از زمان خروج فاجعه بار از افغانستان زیر نظر اداره بایدن زنان دستاوردهای فراوان در درس‌های آموزشی و در جامعه افغانستان و همچنین در محیط کار داشتند. اما زمانی که طالبان قدرت را به دست گرفتند، یکی از اولین کارهایشان این بود که دختران را از مکتب دوره عالی و متوسطه باز بدارند، زنان را از کار با انجوهای بین‌المللی باز بدارند و همچنان زنان را از رفتن به محلات عمومی و عامه باز بدارند. به عنوان یک زن این مسئله بسیار عمیقاً شخصی است برای من. با شما گفتن که ما چندین پیشنهاد برای شراکت در قدرت برای طالبان داده بودیم. آیا هیچ کدام از این برنامه ها در مورد حقوق زنان در افغانستان چیزی گفته بود؟ خب ما یک برنامه به اونا دادیم که این بود که
باید یک توافق نامه سیاسی ما بین طالبان و دولت افغانستان امضا می شد که بر اساس آن دولت آینده افغانستان باید به ارزش‌های بین‌المللی و کانون‌های بین‌المللی که از حقوق زنان و مردان و تمام شهروندان افغانستان حفاظت کنه متعهد باشد. آقای سفیر، آیا فکر میکردین که طالبان آماده بودند که بخش از حکومت را به زنان بتن؟ خب ما آنها با ما گفته بودند و ویدیوها وجود دارد که زنان میتونن وزیر باشن، زنان در تمام امور زندگی میتونن فعال باشن، اما آنچه که اتفاق افتاد نقض آن گفته ها نه تنها به من بلکه بر تمام دنیا گفتن. خب گفته ها و عمل آنها با هم همسان نیست. آیا طالبان منتظر بودند که ایالات متحده بیرون شود و بعدا پس از خروج ما حکومت افغانستان سقوط بدن؟ خب در این رابطه باید بگیم که بدون شک آنها منتظر بودند که ما بیرون شویم. As I've described, we decided that it's time to come home, and به اساس موفقیتی که ما در زمینه مبارزه با تروریسم داشتیم، ما تصمیم گرفتیم که بیرون شویم. Ambassador, did you consider that as a possibility if power sharing agreement was implemented? آیا شما این موضوع را به عنوان یکی از احتمالات در نظر گرفته بودین اگر توافقنامه تطبیق میشد؟ بله، ما این را به عنوان یکی از احتمالات در نظر گرفته بودیم. رئیس جمهور غنی نمیخواست که دفتر خود را ترک بکنه و میخواست طالبان وارد حکومت او شوند، اما طالبان میگفتند که ما باید حکومت تازه شکل بدیم. مذاکرات بسیار دشوار بودند و ما میدانستیم که زمانگیر خواهد بود. آیا فکر میکنین که خروج بدون قید شرط رئیس جمهور بایدن سبب از شد که عملکرد طالبان مشروعیت دهی به عملکرد طالبان شد؟ بدون شک خروج ما عملکرد طالبان را سرعت بخشید، به عملکرد طالبان سرعت بخشید، اما باید بگیم که آنچه که اتفاق افتاد نتیجه عملکرد ضعیف دولت افغانستان و فرار رهبران و فروپاشی نیروهای امنیتی فاکتورهای اصلی بودند. Thank you very much. Thank you. Thank you, Mr. Chairman, and thank you to our witness for being here with us today. Mr. Ambassador, I have to be honest with you. آقای سفیر، باید با شما صادق باشم. مانند بسیاری از آمریکایی ها وقتی که توافقنامه 2020 ترامپ با طالبان را خواندم شاک شده بودم. هیچ نوع حمایت از زنان و مردم افغانستان، آنهایی که با ما کار کرده بودند، وجود نداشت. به این معنی است که رئیس جمهور قبلی توافق کرده بود که نیروها در ماه می، اول می از افغانستان خارج شود و 5000 زندانیان طالبان را زمینه خروجشان را فراهم بکنه از زندانها. در برابر 5000 زندانی طالبان آنها حاضر شدند که 1000 نفر آزاد بسازند و همچنان توافق کردند که بالای نیروهای
ایالات متحده حمله نکنه، اما ما نمیبینیم که آنها در اینجا توافق شده باشه که بالای نیروهای افغانستان حمله نکنن و همچنان نمیبینیم که آنها توافق کرده باشند یا تعهد کرده باشند که سرزمین را اشغال نمیکنن یا اینکه از حقوق زنان حفاظت شود یا تعهد طالبان برای اینکه زنان بتوانند به مکتب بروند یا از حقوق مردم افغانستان و همچنان حفاظت شود. به نظر می رسد که حفاظت از حقوق زنان و دختران در افغانستان برای رئیس جمهور ترامپ اهمیت و ارزش نداشت. What should have been done differently to secure protections for vulnerable minority حالا populations and in چه particular باید women صورت and می girls گرفت in Afghanistan? تا از حقوق جوامع در خطر بخصوص زنان و دختران حفاظت می شد؟ موضوع مهم برای شما و دیگر رهبران ما این است که آیا باید اهدافی را که بخصوص در زمینه حقوق زنان و دختران شما برشمردین باید به اینا اولویت داده میشد یا بر خروج نیروها و حفاظت از نیروهای ما؟ To protect women and girls. And was that, were you ever instructed on behalf of President Trump to secure those agreements? And the judgment was that قضاوت ما این بود که to pursue those objectives with other means other the use of armed forces. باید این اهداف بدون استفاده از نیروهای امریکایی باید به دست بیایند، چون حقوق بشر در گوشه‌های مختلف جهان زیر پای میشه و وظیفه ما نیست که با نیروهای امریکایی از آن حفاظت کنیم. ما در مورد نیمی از جمعیت افغانستان صحبت میکنیم. خب هدف ما این بود که این ارزش‌ها باید در گفتگوهای میان دولت افغانستان و طالبان مورد بررسی قرار بگیرند و دنبال شوند با استفاده از دیپلماسی و روابط بعدی. You were going to encourage them to work to support women and Which girls. assumption was, it turned out to be wrong, ma'am, that the government would not collapse. خب باور ما این بود که شاید دولت افغانستان سقوط نخواهد کرد و حمایت از این دولت ادامه خواهد یافت. آیا شما هرگز به این باور بودین که طالبان واقعا میخواستن و با دولت افغانستان واقعا گفتگو بکنن؟ اما شما تمام نفوذ را که امریکا داشت به طالبان دادین با امضا کردن توافقنامه دوحه و توییت هایی که رئیس جمهور ترامپ میکرد. اما در سیستم ما طور است که رئیس جمهور تصمیم خود را میگیره با وجود مشوره هایی که مشاورین به او میدن. I yield. Chair recognizes Mr. Baird. Thank you, Mr. Chairman, and thank you, Mr. Ambassador, for being here today. Appreciate all the work that you've done. You know, the question I have deals with the many reports of sidebar agreements between the U.S. and the Taliban during the Doha. پرسش من در مورد توافقنامه‌های ضمنی در کنار امضای توافقنامه دوحه است. Other reports indicated that the Taliban would enter negotiations with the Afghan government. So neither of these things really happened. So did you believe the Taliban would destroy the Al-Qaeda? طالبان نه به تعهدشان به از بین بردن القاعده عمل کردند و نه با حکومت افغانستان وارد مذاکره شدند. شما در مورد
گزارش توافقنامه های حاشیه‌ای صحبت کردیم. دو توافقنامه وجود داره که نمیتونم وارد جزئیات آن شوم، اما توافق این بود که القاعده اجازه داده نشود که امنیت ایالات متحده و متحدین ما را صدمه بزنند. اما قضیه ظواهری یک نقض آشکار این توافقنامه بود. چون ما در حکومت نیستیم، شما باید از استخبارات بپرسیم. با اساس آنچه که من میخوانم به نظر میرسه که ما به این باور هستیم که آنها در بحث مبارزه با تروریسم طالبان به تعهدات خود عمل میکنند. در مورد مذاکرات با دولت افغانستان مذاکرات آغاز شد. ما فکر میکردیم که زمانگیر خواهد بود، اما قبل از اینکه ما خارج شویم به توافق خواهند رسید. اما ما نمیخواستیم که خروج ما مشروط به توافق آنها باشد. And keep us there. The government, for example, could have been interested in keeping us there. خب ممکن بود که حکومت منافعش این می بود که ما را در آنجا نگاه میکرد، حفظ میکرد نیروهای امریکایی را در داخل افغانستان. بررسی این که چه کسی در مورد گفتگوها جدی‌تر بود، میتونم دیدگاه خود را بگویم، اما ما نمیخواستیم که خروج مشروط به گفتگوهای مابین دولت افغانستان و طالبان شود، چون برای ما قابل پیش بینی نبود. Thank you. One more question. Since you were involved in this so deeply, یک سوال دیگر، was the Biden administration made چون شما aware عمیقاً of در این these side مسئله agreements? دخیل بودین، آیا حکومت بایدن از این دو توافق دیگر آگاه بودن؟ بله دقیقاً. To refresh us about your involvement in سوال آخر من، communications and so on in those final. با دیگران دخیل بودم. We wanted a road closed because we thought ISIS-K was going to use that road to look from that hill that nearby they might shoot a rocket at the airport. ما تشویش داشتیم که ممکن است از این مسیر مثلا داعش وارد فرودگاه کابل شود یا از آن تپه یا از یک مسجد، و همچنان با رفت آمد مردم سر و کار داشتم. چون رابطه بسیار عمیق ما بین مردم ما و مردم افغانستان با وجود آمده بود در این سالها، کسانی برای ما تماس می گرفتن و می گفتن که مثلا این شخص که دوست من یا راننده موتر من بود حالا در یک جای مانده و باید به فرودگاه برسه تا بتانه خارج شود از افغانستان. در این حال ارتش، مقام های ارتش با ما تماس می گرفتن و می گفتن می خواهیم که با فلان طالب ما می خواهیم صحبت بکنیم و تماس های ما رو پاسخ نمیده و ما باید با ملا برادر تماس می گرفتم و همچنان اعضای کانگرس تماس می گرفتن. And Mr. Chairman, if you would indulge me for just a second or so. Sure. I can't help but share my experience about soldiers, men and women who put the uniform on. And we had one of those young 13 right from my district. And so I can't help but recognize the contribution that our people in uniform make around this world. And so, absolutely. Thank you.
Thank you, sir. We appreciate your contribution as well in Vietnam. So, Chair now recognizes Mr. Stanton. Thank you very much, Mr. Chairman. Thank you, Congressman Baird, for those good comments about our women and men serving our country. Thank you, Ranking Member Meeks, for holding this hearing today. I'd like to focus on our allies, those who risked everything, their safety, their family safety. میخوام در مورد متحدان ما صحبت بکنم، کسانی که جان خود را به خطر انداختند تا از برنامه ایالات متحده در افغانستان حمایت کنند. The Afghan Adjustment Act and make good on our promises. We even had an opportunity to pass parts of it in the Senate border deal just last week. ما میتونستیم قانون مرتبط به سرنوشت شهروندان افغانستان را در کانگرس تصویب کنیم که متاسفانه در 2 سال گذشته تصویب نشده. این زنان و مردان شجاع از فیلترهای مختلف امریکایی گذشتند و آموزش دیدند. با ارتش و نیروهای دریایی افغانستان ایالات متحده کار کردند. طالبان نیروها این افراد را میشناسند، بخصوص از جامعه مورد تعقیب هزاره که هنوز هم در داخل افغانستان هستند، کسانی که با ایالات متحده کار کردند. نامه های تهدیدآمیز طالبان به این زنان میرسد. هیچ شکی وجود ندارد که این زنان ممکن است مورد تجاوز و مورد شکنجه از جانب طالبان قرار بگیرند. Targeting the enemies of the United States in Afghanistan, I trusted them with my life daily, and they entrusted me with theirs. When Afghanistan fell in August of 21, they did not want to lay down their arms and flee. They were forced to. As the Taliban encircled Kabul, they began to target the members of the female tactical platoon and their families. Their loved ones remained in danger. Their mothers, fathers, sisters, and brothers were forced to stay behind since they are not considered, quote, immediate family. To this day, I receive messages from family members desperately seeking help. Many have been beaten, tortured, and killed. They need our help, unquote. That's from that active duty service member. In the words of an FTP, her... کابل کې د شپې 10 بجې دي. تاسو د عامو خبرونه ګورئ. د نن شپې ساعت کې مو د دوحه ناستې ته د طالبانو مخکینی شرطونه په ورته وخت کې افغان سیاسي ګوندونو او خوځښتونو په یو خبرپاڼه کې د دوحه په غونډه کې د طالبانو د ګډون مخالفت کړی. در صورتی که محور اصلی نشست و گفتگو روی وضعیت حقوق بشری و ویژه حقوق زنان و دختران افغانستان باشه، ما زنان افغانستان استقبال میکنیم. له افغانستان څخه د پخواني شوروي ځواکونو د وتلو 15مه کلیزه د طالبانو د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزیر په دې مراسمو کې خبرداری ورکړ هر هغه هیواد چې د طالبانو له مخالفانو ملاتړ کړي دوی به یې ونه بخي. هغه تجاوز هغه عملیات چې موږ منده پلان کیږي موږ به ان شاء الله یو وخت د ټول حساب کیږي. د طالبانو د لاسوهنې له امله په افغانستان کې د بشري مرستو د 15 پروژو ځنډېدل. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر وایي د مرستو په بهیر کې د طالبانو لاسوهنې تر پخوا 10% زیاتې شوي.
من به یکی از مؤسسات خارجی کار میکردم و به خاطر یک سری محدودیت‌ها و نداشتن محرم از کار برکنار شدم و پروژه ما به تعریف افتاد. او د خان یونس په ناصر روغتون باندې د اسرائیلي پوځیانو برید په ورته وخت کې د اسرائیلو یو شمېر وزیرانو د غزې تر جګړې وروسته د فلسطیني دولت له جوړېدو سره مخالفت وکړ. مونږ د خوشي شویو یرغمل شویو په ګډون د ډېرۍ سرچینو څخه باوري معلومات لرو چې حماس د خان یونس په ناصر روغتون کې یرغمل نیولي دي. اوس هم بشپړ خبرونه، زه حسیبه اټکپال یم. د افغانستان د سولې په چارو کې د امریکا پخوانی استازي زلمی خلیلزاد د امریکا کانګرس ته ویلي چې اشرف غني له طالبانو سره د واک پر شریکولو هوکړه کړې وه او ټاکل شوې وه چې دغه ګډ حکومت د 2021 کال د سپټمبر په لومړۍ نیټه خپل کار پیل کړي. ښاغلي خلیلزاد له طالبانو سره د افغان حکومت د سولې د مخکینی مذاکراتو د ناکامۍ د توجیه کولو په ترڅ کې زیاته کړه د ناکامۍ پړه د افغان حکومت پر اوږو او د ولسمشر غني پر اوږو ده. هغه همداراز ټینګار وکړ چې طالبان باید د کابل ښار په کیلومترۍ کې پاتې وای، خو د ولسمشر غني تګ وضعیت بدل کړ. زلمی خلیلزاد د طالبانو لخوا د ښځو د زده کړو او کار د بندیز په اړه د امریکا د ولسي جرګې د غړي ینګ کیم د پوښتنو په ځواب کې وویل چې د طالبانو چارواکو اعلان کړی و چې ښځې کولی شي وزیر شي او په ټولو برخو کې کار وکړي، خو د ډلې افغانستان تر نیولو وروسته برعکس روان کړی کار. طالبانو د چهارشنبې په ورځ په یو خبرپاڼه کې د دوحې په غونډه کې د ګډون لپاره خپل مخکیني شرطونه اعلان کړ. په مخکیني شرطونو کې د طالبانو او ملګرو ملتونو ترمنځ د لوړې کچې غونډه او همدارنګه د دوحې په غونډه کې د افغانستان د استازو په توګه د دوی ګډون شامل دي. خو اوس د دې ناستې د ترسره کېدو لپاره سناریوګانې څه دي؟ یو شمېر باخبره سرچینې آمو ته ویلي چې د طالبانو مخکیني شرطونه د طالبانو د قندهار کې د طالبانو د مشر لخوا شوي دي. طالبانو د چهارشنبې په ورځ په یوه خبرپاڼه کې د دوحې په غونډه کې د ګډون لپاره خپل مخکیني شرطونه اعلان کړل. په مخکینی شرطونو کې د طالبانو او ملګرو ملتونو ترمنځ د لوړې کچې غونډه او همدارنګه د دوحې په غونډه کې د افغانستان د استازو په توګه د دوی ګډون شامل دي. هغه مخکینی شرطونه چې به خبر او سرچینو امو ته ویلي چې دا په کندهار کې د طالبانو مشرتابه پریکړه وه. خو پوښتنه ده چې آیا ملګري ملتونه به د طالبانو مخکینی شرطونه ومني که نه؟ د باخبره سرچینو په وینا له دغو شرطونو وروسته د دوحې د غونډې د ترسره کېدو لپاره څو سناریوګانې شتون لري. یا دا چې د دوحې ناسته به د طالبانو له شتون پرته ترسره شي، یا هم دا چې د غونډه به یوازې له طالبانو سره ترسره شي. بله سناریو دا ده چې د غونډه به یوازې د ملګرو ملتونو د سرمنشي او د هیوادونو د استازو ترمنځ ترسره کیږي، او یا به د طالبانو مخکینی شرطونه منل شي او د طالبانو او د ملګرو ملتونو د سرمنشي انټونیو ګوټریش ترمنځ به د ناستې زمینه برابره شي. دغه راز د بهرنیو چارو وزیر زیاته کړه که د اسلامي امارت شرایط په پام کې نه نیول کیږي نه ګډون غوره ګڼل کیږي، او په همدې اړه د دوحې ناستې له ټولو ګډونوالو سره په خبرو بوخت یو. د دې ټولو سربیره د افغانستان په اړه د دوحې غونډه به په 2 ورځو کې د ملګرو ملتونو په کوربتوب جوړیږي او ملګري ملتونه 2 ورځې وخت لري چې د طالبانو د مخکنی شرطونو په اړه خپل وروستۍ پریکړه وکړي. له بلې خوا یو شمېر سیاسي بهیرونو او د افغان میرمنو اعتراضي خوځښتونو د دوحې د غونډې په تړاو په یوه ګډه خبرپاڼه کې د ملګرو ملتونو د هڅو ستاینه کړې ده. په دې خبرپاڼه کې ویل شوي چې د افغانانو په نشتون کې له طالبانو سره باید تعامل ونه شي. دغو سیاسي بهیرونو همداراز ډاډ ورکړی چې د افغانستان د ستونزې د حل لپاره به د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي سره بشپړه همکاري وکړي. د طالبانو او سیاستوالو د مخالفو جبهو د غړو رابلل او له افغانستان سره د ملګرو ملتونو د مرستو دوام له ملګرو ملتونو څخه د دغو ګوندونو له نورو غوښتنو څخه دي. د ښځو د حقونو یو شمېر فعالان هم ټینګار کوي چې د افغانستان د ستونزې د هوارۍ لپاره باید د بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو او نجونو حقونو ته لومړیتوب ورکړل شي. در صورتی که محور اصلی نشست و گفتگو روی وضعیت حقوق بشری و ویژه حقوق زنان و دختران افغانستان باشه، ما زنان افغانستان استقبال میکنیم. ملګري ملتونه به د دوحې په غونډه کې د افغانستان لپاره ځانګړي استازی وټاکي یا معرفي کړي، خو طالبانو په پرله پسې ډول له دې اقدام سره مخالفت څرګند کړی دی. وضعیت اقتصادی افغانستان بالا بره و یک حکومت هم شمول ایجاد شود که تمام اقوام بتانه که در آن حکومت سهم خود داشته باشد
خصوصا زنها که حقشان گرفته شده و از حقشان دفاع شود و کار کنن از تحصیل، جوانا، بیکاری. د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو په کوربتوب د دوحې غونډه به په 2 ورځو کې جوړه شي. د ملګرو ملتونو نوې هڅې چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي د خپلواکو ارزونو او د دغه سازمان د امنیت شورا د پریکړه لیک پر بنسټ پیل شوي دي. آذربایجان د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې خپل سفارت پرانیزي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت ویلي دي چې په کابل کې د دغه هیواد سفیر الهام محمدوف د سفارت د بیا پرانیستلو لپاره د آذربایجان د بهرنیو چارو وزارت رسمي لیک امیرخان متقی ته سپارلی دی. د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر هم په کابل کې د آذربایجان له سفارت سره د همکارۍ اعلان کړی دی. تر اوسه څرګنده نه ده چې دغه سفارت به کله پرانیستل شي. ځینې کارپوهان وایي چې د ترکیه او آذربایجان ترمنځ د ستراتیژیکو اړیکو له امله د انقرې په هڅونې سره له طالبانو سره د باکو اړیکې رامنځته شوي دي. یو شمېر ښځینه فعالان هم